با هم تا بازی کنی؟ خب برو با هم تا بازی کن. تا برو داخل چادر باش بازی کن. سلام. خوبی؟ سلامت. خدافظ. سلامت. انت خانم خدافظ عزیزم. خدافظی کن. خدافظ. میبره. Yapıtını iri var mı? Tamam. Bakalım yapıtını kımiri. Burası. Baba zigino. Ne o? بیای رو هم تا پشت درخت. ها. جیرت بود داخل. بیا جیرت هم میره مرشاد بره هم تا. آقا یه تا هیبه بیاد تا خون بیاد تا شد. رستانی خیلی بخواستی؟ نه بس یا خورده دندن بیا. بازم. خیلی بود. ها. اونجا
داخل بود تری؟ Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. بسین ده هم تا مامان بسین Yok. نفت هم هست نفت دوری مثل نفت رزیمه Nefte bir an ta. Bura nefte bir. خیلی Bura kibrit با nefte. گوهی Rakıt sade bir kibrit. باید نه تا نبسه خیلی Kibrit. داخل Kibrit de bir an. تو نفت داخل مادم شد جانا داخل سبت بجه ماما اونو بوین هم تا من آجی تخوی ماما Anta faize yine pork bir çetrin. Ben bir alış tamamlayayım. هم تا دسته شیره دیدم Anta sen kendin. Yine ne kendin? Yine ne kendin? Ha. Bebek etrafından هایی یه کار ما این ساله خاطر yemek tarafı o kaçıyor. نه شاخه شد من تا بیا این بیابروی سرش خاموش نمون. بعد از چترینه بعد او فیلمی درشن بیش کنده نیست. دوباره نمی‌بینیش ایمیل چه تاوردی خطر بیان. دوباره نوردی ها؟ دوباره نوردی اینو ده من. این
Bir tane de bedire veriyor. به فایده اینه این کو بیشتر؟ ها چم Bizler büyüyor. Bak mahkut inleşmesini. آیها بیا خاله بیا چند تا برا بیا چند تا برا بیارش بوده برش بابا یا میخوابم انت رفیقتون آیها خوبی؟ خیس چیردی؟ ها؟ ببرم تا بازی کنی؟ خب برو با هم تا بازی کن تا برای داخل چادر باش بازی کنم برش باش بازی کن انتا بایزه یا مهمون داریم کیو آیا سلام سلام سلامتی خوبی؟ سلامت انت خانم چطوری؟ سلام یه سلام کن ماما خوبی؟ سلام کن ما ترس ندارم خانم باز دست کن یه سلام باش که هنتا انتا بفرمایید بشین آها بیاید بشین خاله کم بد مسیر بود خوبی نارستم خوش سلامتی ممنون امتا چطوری؟ برای تومونی بیاسی چی؟ آرهان مثل های برای که راضیت مامانش کنم بود یه تومانی باسی آرهان خوشت بسید رو همسایتونه؟ ها همسایتونه دختر خانم هم که بچه خودتونه ها بیا تا شلوار عوض کنم خاله برای پوش شلوار عوض کن آره سنخور انگار جاتون یه جای دیگه بود توی خونه بود الان اومدین اینجا من امروز اومدم سرکشی بعد اتفاقی دیگه شما رو هم دیدم و اینکه پرونده‌هاتون هم با خودم آورده بودم اما فکر می‌کردم جای قبلی که خواستم بیام تو خونه بهتون سر بزنم ما یه مدت اومد چادر رو داخل خونه جمع بیمنده یه خورده فضاش خنک‌تره زمینم یه چی رفیقت مونه اومد چادر بزنیم آب و هواش خنک‌تره چون کولر رو این داخل چه جواب میاد برق و اینوش هم زیادی مجبور بودیم اومد داخل چادر یعنی هونه مونه دوریم یه چند وقت گیریم بریم داخل چادر که هواش خنک‌تره بسیار راحت تره به این خاطر رو میمیرم خب راستش ما امروز اومدیم سرکشی بعد تو خونه قبلیتون هم رفتن ظاهرا این کار خونه رو دادیم اجاره بعد خودتون اومدیم اینجا خواستیش خب بچه‌ها رو تحت اون شرایط خیلی خنک‌تر است به این خاطر رو میمیره هونه نگیم داد سی خرج مخارج هونه ننده مزاره البته یه هزینه عمل داشتم چون عمل کردم
یه مقدار هزینهش بالا بی، بیشتر هم به خاطر عمل بی، ولی خب آب و هوا هم ایره خیلی آب و هواش بهتره نسبت بشه. خب حالا چند وقت دیگه است که حداقل حدود 2-3 ماه دیگه که هوا دیگه بارونی و برفی شد، یعنی احتمالش هست باز اینجا بمونی یا باید بریم دیگه؟ شرایط چطوره؟ شما حالا که اجاره دادین یه مقدار پیل حقیقتش هزینه بیماری ما بی، اگه او پیله به دست بیارم ایترم برن داخل خونه. حالا ما فعلا یه قرارداد موقت با او شخصی که اومده داخل خونه اجاره موقت نوشته اجاره نامه نه. لا اگه پیلش بیا دستم پیل رهن شیدم هر وقت دیوم هوا ایرو سرد و بی ایترم ورجزم داخل خونه. خب الان یعنی دیگه شرایط شما اوکیه، هیچ موردی نداره. من پرونده رو امروز خب باید می اومدم بررسی می‌کردم و شرایطتون رو واسه گزارش، حالا باید کلا درس کنم تو پروندهتون ببینم چه اتفاقی افتاد یا اینکه شرایط بچه‌ها اوکی یا نه. همینا رو باید گزارش کنم. خود بچه راضیه، یعنی از موقعی که هم اومد داخل چادر به خاطر آب و هواش خیلی خوشحال تره. ایره هم رفیقه زیادی پیدا کرده، همسایه زیاد دوری میرو بچه داره، هر روز با هم بازی کنن. به نظر خودم که راحت تره ایرو، چون او زیاد همسایه مو بچه کوچیک ناشته. الان هر روز با بچه بازی کنه، ایره هم هواش خیلی خنک‌تره بهتره. باید شرایط کلا شما میگه به خاطر آب و هوا بود اومدین اینجا، یعنی هیچ مشکل مالی نه ولی خب ما دیکس کمر داشتم ده نترسم کار کنم، سی خرج مخارج عملم به پیل نیاز داشتم، کسی هم نبی که بخواب پیل قرض بام، مجبور بیام یعنی تنها رام یه بی که یا هونه رو بفروشم یا بهش اداره رهنش برم هزینه عملم کنم. ولی بهترین کار همی بی رهن پیل رهن نیستم. الان زندگیم خیلی بهتره، الان خودم داخل چادر درست داخل چادر زندگی کنم، ولی حالا خرج مخارجم چی نیترم کار کنم از همون اجاره داره، هزینه عمل من همون پیل رهن دام. حالا ما مشکلمون فقط یه پیل رهنیه، یه پیل رهنی ما اگه بیا دستم یه جای بترم پیل بیا دستم میترم برم بدم و شخص رهونه که من سرا خب برگردم سر اون زندگی کنم. خانومتون بچه ها اذیت نمیشن اینجا؟ خب نه خب خوشون حسن. حالا بس یه بهداشتی ما از این همسایه‌مون استفاده کنیم، سرویس بهداشتی حمام همسایه‌مون داره استفاده کنیم. حالا دیگه انگاه ایگو زیاد در ریمون نیسته بریم داخل اونو خب شروع کردیم. خود کمر من تازه عمرچم نیترم، حالا خوش چند شروع کرده. حالا برادرش هم چند وقت تیمو بی برادرش کارمون انجام داد، فعلا رفت کارگری. تا برادرش بیای ایتری وسیله ناماوت نسی. همتا خالده؟ خانم مادر بزرگت از خارجی نسید فرستا؟ یه پاچی کنم. پاچیش نکنی مادر بزرگ؟ یه نپاک یه نپاک سیچه؟ میخوام پاچیش کنم. سیچه؟ زیش نوشتا قشنگ نوشته شی؟ دستگتش قشنگ؟ اینکی نوشته سرم تکنم ای برو با آهن برو برو داخل با آهن به برو وسیلت نشون آهن به دسته میدونه برو یاد آهن بده. به کتاب بخون سی دوست دارم. راستی دوستت یاره کتاب تا بیا انگلیسی بخون سی خانم باز رسن تا برزه کنی نه نریم خاچم وقت نه چیزی آهن که برو خاک بوزی ها برو خاک من بدم برو باش برو کمک بابا بده آهن بیا برو آهن بیا برو مثل آهان یک چنین رو من بود ایده
Aha bırak kaç kümeni selfie. Pakune. Nero. Kaşar kesip میکنه برای چی دست Nero. Onu diyoruz. Bir. Kaç kümeni? Diyoruz tamam bilemeyiz. Bir. Πάμε کیلو. باید چه درست کنی ولی خب ماسه خواه و ماسه قلعه درست کنی یا قلعه نه بابیل خواهش بروی داخلش برعکس بجی پاور کله داخل Yavaş kilometre. میخوای تون کنیمش Planlamış kilo. ما یه حامی از کانادا پیدا شده هم آمریکا هم کانادا نکن آها. کتاب و بسته سیشی فرستد لباس کتاب Planlamış kilo. باشه بسته های خود بازی کنار دخواه همیشه تیت بازی کنار بسته چند آن هم بازی کتاب اثر که خانم پاتریسیا سره ها یه پاتریسیا فرست اینم باشم مادر کار بزرگش. میکنم زبان یا نه بله الان کامل این کتاب دونه جدی هم تا کتاب بخون چه خانم بازه بلد نیستی یا بلدی هم تا خانم علی بره بخون نیستی هیچ توضیح بده کتابه از صفحه اولی بر Sindirici. چه پاتریسیاه Sindirici pasahici. Sindirici patrasyahici. خب برای صفحه بر خب هم تا خانم خب Öyle şişmiyor. هیچ نگیم Öyle şişmiyor. کتاب کی واسه میگه هم تا ماما یا بابا و غذا هم با آتیش درست میکنیم سلام آب از کجا تهیه میکنیم آب هم همسایمون شیلنگ آب از همسایه چشی آره ما از تانچ همسایه استفاده کنیم تانچ بزرگ داره Böyle şiş nigahımı ahmet şiş koptu. Şiş nigah. خیلی باش برای خبر بعد Ben bisküvi. خب واو واو Ben bisküvi. خب سیل هنک و سیل کتاب تو بخون خب Vaf. Bisküvi is بیسکویت wants to play bisküvi wants to play. های Ben bisküvi. خاچ نکن، آیا. خاچی چه بس با هم تا بس. خانم ادامه بده بس فلت ورد آبوه میخوای او چی طرف هم بخونی؟ نکن خواهد نکن آی ها این صرف Haydi. نتیناستش ایوان یه چه با بیرو؟ چه چهری؟ رید؟ چند تا مکتب یه چوی بیاسی حالا خانم بازه تو هم تا
حسین بود زحمت بس بیا باش. هنا بیا هنا بیا هنا بیا. هنا بیا. ده بس. نه ده بس بیش خاچ نه خاچی روزه خاچی روزه زشت ده بس ده پس بیا سر خب بیا سر خب بیا همتا خانوم هم تازه میکنم همتا همتا خاک نکن، نکن خاک ماما نکن. زشته برین داخل چادر بس مرسی خانم حسین بود بیاین بشینید دارین زحمت میکشید همتا خانوم از اینجا راضی؟ آره؟ تا اینجا بایستی؟ با من نمیایی بریم؟ چرا؟ بابا مامانو دوست داری؟ اسم آجی چیه؟ فرح؟ اسم قشنگی داره مرسی ماما خاک نپزشته خانم سیمپور شما اذیت نمیشه اینجا؟ نه ایره خوبه باد هواش خوبه اون خیلی واسه گرمه آشپزی و غذا درست کردن چی داره پیشنیک داری سر پیشنیک درست قطعه این نسل تش درست وقتی هواش خیلی خوبه فعلا اما خب واسه زمستون خیلی هوا سرده میگه انشالله که تا اون موقع تازه میسون انشالله بگیر میگرد که قرار کنم بگیر یه لقه ساختن اما خب باید بیان که تمام فرما رو واسهتون بخونم شرایط کامل یکی یکی واسهتون بگم و مجبورم که گزارش کامل بهشون بدم که شرایطتون و وسایلتون الان یه بود گزارش الان رد نکنم چند ماه داره بسیم مامانی باباش ای مشکلی بریش به دست بگی بورش دم خونه شودی نه تو هم با خود با مامان داخل بسیم آیهان بای بای آیهان خداحافظی کن خداحافظ برا همتای آرش همتا در پل اشتباهه ماما همتا خوش یارش یه خواب بسونش نه همتای آرش برا خداحافظ بفهم جون چه خدمه؟ ببشی یاده بی؟ چی حرف زنی؟ با رنگش که؟ با رنگش که؟ جون مامانی حالا ما سعی کنیم چه شرایط انشالله همین چند ماه درست کنیم برگردیم من مامونه بابا حسین خوده قبلا که تقریبا چند ماه پیش بود اومدم همتا رو ببرم شرایط کامل واسهتون گفتم خودتونم دیگه در جریان این چند بار رفتین و اومدین کامل با قوانین مجموعه ما آشنایید فقط اینکه من مجبورم الان کل گزارش رو بنویسم چون نه وسایل گرمایش الان آره سرمایشی باید حداقل یک کولر چیزی داشته باشین که بچه‌ها گرما زده نشه خب الان سر ظهر یعنی هوا همینجوریه الان خب دیگه غروبه شاید یکم هوا خوب باشه نزدیکای ظهر هم همینجوریه هوا بله همیشه هواش خنک یعنی خب میدونم منطقه آب و هوای خوبی داره اما خب حداقل یه گرمای چیزی الان تو فصل گرماییم بچه‌ها اذیت میشن گرما زده میشن حداقل یه وسایل سرمایشی باید باشه و حالا کولر و وسیله داشتیم داخل خونه یه جا که نبیگیم نیاریم شوی رو بعدش هم ایره برق نیسته ما مشکل برق هم داریم مشکل برق داریم مشکل بهداشتی داریم
فقط جایی نداریم که بتونیم آشپزی انجام بدیم یا اینکه بچه‌ها راحت باشن، اگه حمومی باشه، سرویس بهداشتی باشه، همینا باید گزارشه و اینا رو کلا نوشتم تو پرونده‌تون. و اینکه چند وقت دیگه هم هوا سرد میشه، کلا اینا رو من باید بنویسم که اونجا از ما میخوان. حالا شما حداقلش من تنها لطفی که میتونم در حق شما انجام بدم این که فعلا هم تا خانم با خودم نبرم، فقط یه هفته بهتون مهلت میدم که بتونی حداقل شرایط رو اوکی کنی. هفته بعدش اگه اومدم باز الان با این شرایط خودم که میتونم کار کنم و جایی کسی نمیارم. الان نزدیک به 70-80 میلیون هزینه عمل ما بی، یعنی 100 میلیون که ونسه 100 میلیون میتونم یه هفته جور. خب چون واقعا دیگه دست منم نیست، ما پرونده‌ای که تکمیل کرده باشیم بعد دیگه بخوان بررسی کنن حداقل یه هفته طول میکشه، بعد یه هفته حتما باید بیام. اگه شرایطتون اوکی باشه که باز دوباره گزارش می‌نویسم دیگه میریم، اگه نه که مجبوریم هم تا خانم با خودمون بریم، وگرنه خود سازمان اجازه نمیده. الان منم دیگه نباشم کسای دیگه هم هستن که باز بیان بازرسی نگاه کنن که چون شرایط خوب نبود. حتی یه گزارش هم داشتیم، یه گزارش دادن اوضاع تو زیاد خوب نیست. حالا ما سعی کنم شرایط درست یه هفته ولی خود سخت. همتا خانم آقای سنپور، خب حالا میگیم همتا اینکه شما تحت سرپرستی شماست، یعنی بچه خودتون نیست. با این اوضاع حتی دختر میتونم اگه شرایطتون اینجوری باشه دوباره یه پرونده دیگه واسه دختر خانمتون هم باید تشکیل بدید. اون چه دختر خودمونه. کلا سازمان ما به این صورتی که حتی کودکان بد سرپرست، بی سرپرست بحثشون جداه، بد سرپرستن باید حتما اگه دیدین شرایطشون خوب نباشه مجبورن که ببرینشون. الان خود شیر مادر استفاده کنه بعد آره این که درسته. حالا الان که نه، اما حداقلش تا اون موقع که از شیر گرفته شد اگه اوضاعتون خوب نشد باید دختر خانمتون هم ببرید. حداقلش به فکر نه تا اون موقع چه همتا بیارون خونه رو پسیم، ولی خب یه هفته بلان چه همتا بدهیم. شما درست زندگی عشایری، حالا من خودم بچه مثلا روستام و میدونم شرایط چطوره، اما خب زندگی عشایر فرق داره. حداقلش امکاناتی هست یا یه منبع درآمدی دارن یا یه کاری انجام میدن. شما اینکه منبع درآمد ندارین، جاتون واقعا خوب نیست، اینکه حداقلش ما گفتیم که همطور به سرپرستی قبول کنین حداقل باید یه ساختمون چیزی به نام خودتون باشه. حالا اینا پذیرفته شد، هر چند وقت یه بارم گفتیم میایم سر میزنیم ببینیم اوضاع چطوره، اما خب باز همون شد این روز اول که شما بخواین هی شرایطتون رو تغییر بدین. واقعا اینجوری هم واسه بچه خوب نیست. من موقته این شرایط درسته موقته، اما خب بچه به هر حال سختی میکشه، یکم اذیت میشه، سخته واقعا. همتا بیامون حالا من که گزارشم کلا تکمیل کردم، فقط اینکه تمام شرایط بزنم کنم، اینکه آره نگاهی کنم شام در خدمتتون باشیم. مرسی ممنون. اشتباهه ماما درست ما خدا سرویس و همون ما همین گوشه درست کنیم. یه با آتیش و هم داریم پیشنید فضا درست شدن. او هم سایه تانچ بزرگ داره، شیرینگش هم میکشیم اویدمون. درسته، فقط اینکه معمولا اشایر دامداری دارن، کشاورزی دارن، شما منبع درآمدتون یا حتی همون خورد و خوراکتون از کجا در میارید؟ ما همین اجاره خونه خودی گفتم رهنشو دادم برای عمل، برایش هم اجاره خونه رو هم برای فعلا خورد و خوراکمون استفاده کنیم تا شرایط سخت نیست، میتونید حداقلش خورد و خوراک حداقل خورد و خوراک با اجاره خونه فعلا تا زمانی که خوب بشم. آره هیچ دامداری کشاورزی چیزی اصلا نه تو اصلا پیلی نوریم که بخوایم دام بخریم یا زمینی برای کشاورزی نوریم. فقط اینکه یه بحث دیگه، حالا شما میگین آب و هوای اینجا خوبه، حالا بحث
مثل ماری، عقربی چیز اینجا که واقعا خیلی حشرات موذی خیلی خطرناکی هم دارن. باید خیلی مواظب باشین و هم تا دختر کوچولوتون. جزایل دور تا دور محوطه رفتیم عقرب و مارسی و جزایل نیستن. بو جزایل چیاد یعنی به اون حریم جلوتر میاد. یعنی تاثیر داره؟ بله تاثیر داره. حالا ما تمام الان از لیاقین همکارم همش داخل سینه داخل چادر و همین تو زندگی کنیم. البته خونه داشتیم بعد از طرف محیط زیست و منافقی اومد بویاشون رو خراب کرد چون داخل حریم روستا یا حریم شهر نبیان. خب آره بازم مثلا میگم بحث زندگی عشایری اما حداقلش مثلا اطرافیانتون یه منبع درآمدی چیزی دارن، حالا دامداری، کشاورزی یا حالا کارهای دیگه. شما شرایطتون خیلی خاصه، هم که همتا به سرپرستی قبول کردین، این بچه خودتون نیست، باید حداقلش یکم شرایط خیلی بهتر باشه نسبت به بقیه، هم که منبع درآمدی ندارین و واقعا هم اوضاع شما نسبت به بقیه یکم سخت‌تره. ما اوضاعمون خود درست کردیم الان اونا دوریم انشالله که سعی کنم داخل یه هفته بینم از یه جایی قدری کنم بیبرگردم داخل نترسه من ملا یه پیک کمتری یه جا کوچیکتری هم اجاره کنم فعلا تا کنم. حالا خودتون عمل کردین، عملتون موفقیت آمیز بود؟ خوب؟ والا فعلا در حال استراحتم، یعنی بعد از یه ماه 2 ماه دکتر گفت کار کن. یعنی میتونین بعد از 2 ماه دیگه هیچ مشکلی ندارین یا بازم تا ببینید چی میشه. انشالله که سلامتیتون رو به دست بیارین. ممنون. من دیگه راستی شو باشین در خدمتتون. مرسی ممنون. این میوه چیزی بخرید. مرسی خیلی ممنون. خانم حسین پور با اجازه. حالا ان شاءالله که دیگه هفته بعد اومدم شرایطتون اوکی باشه. باشه سعی کنیم ان شاءالله درست بشه. خداحافظ. سلامت. انت خانم خداحافظ عزیزم. خداحافظی کن. خداحافظ. میبره. خداحافظ عزیزم. خب با اجازه. سلام. بازه است؟ نه دورم دنی میبره بیا بقدم من نیلوش بره یه ماهونه درست شد نیلوش کسی نباره یه مشکل هدید مشکلی یا سراغ ما همه اوضاعمون درست دا باز دوباره با هم باز دوباره قرآن ده بس دلونی ها اینا ناراحت نبود خواهی تا یه هفته مولد دامون یه هفته سعی کنم الان من گردم یه دایی خرزی کنم اصلا نیدم از آزه با اون همسا و صدا و هنتا برای تخت تا از آن نقاشی بچش خاصی چی دسته دیسن چه سی فکر نی؟ بکر بشون نیخواه اون مصرف نکن او زیاد اوسه خون دیده آخر شو اوسه خواستن قضا بکنیم اوسه خواستن قضا بکنیم خون دسته تیشو کن الان ده اینه نکنی اونو باز نکنی او ده جمع کو وسیلیت جمع کو تایی پتو بچینه جمع کنیم ده هوا داره سردی بود بقیرین داخل چادر نه حالا غذا نخردیمی بیا تا وسیلیت رو جمع کنم بریم داخل چادر
ای فایزه تا هوای خواهخانه چه بری امون صحنه تو تا همین سرویس بداشتن درست کنیم لاقل یه خورده به کارمون انجام بدیم اگر نهایتش پیل گیرمون رو نترسیم برای داخل خونه خمون امیر همون دستشویی یه آشپزخونه درست کنیم یه اتاقتی درست کنیم که تا یه هفته لاقل بیان فعلا تانه نبرد مثل درست کن مثل خونمون ها خونمون خود نیتریم مثل درست کنیم هم تا یعنی رونن شو ایره مزوج نیره فقط یه چیز درست کنیم که بازرس اگر اومد تنه تیمون نبره هنده نیتریم خود نه آه بعد همون چنونه درست کنی کچنو او چی همونمون درست کردی مثل همون درست کنی محمد هم الان خواه تو درست کنی خب محمد ایره مجوز میدن یه هم خانه زمین خمونه یه هم زمین مردمه فقط اجازه دامون چادر بزنی هدا ما خواهشش کنم اگر دن نترسیم خرابشی کنی خب من خب همین نگم اگر ده نترسیم پیل زور کنم برای مهونمون ایران یه اتاقه چی درست کنم که باز دست که اومد بوی ما هونه درست شد چطور نبره کورو همین یه اتاقه چی درست کنیم به جای چادر یا کنیم بالا باید یه ساعتی درست کنم درست خواهی تکنه یعنی چه شد؟ شفته نوری؟ تا بس دیگه شد کنم؟ استخدام میتونم جمع کنین میخوام برم بخوصم شب خوصی؟ ها خب باشه تا این نزم کنم؟ این چند تا همه شبه یک بابا علی بله بابا بله اینه نبودم آخر من ایش تابه الان گوشه ایسا ایشی پاتش من نه ایش تابه الان گوشه نه یه نفر خانم پاتریسیا فرستاد